به نظرم اون سالا آقای الخاص خیلی تاثیرات زیادی رو بچه‌ها گذاشتن، چون بچه‌های دانشکده به خاطر شرایطی که به وجود اومده بود اکثرا گرایش به فیگوراتیو پیدا کرده بودن و الخاص خیلی موثر بود. اولا ایشون چون یه شخصیت چند وجهی داشت، یعنی تو همه هنرها معلومات داشت و اینو منتقل میکرد. کلاساش بسیار پرشور بود، مملو بود از داستان و قصه و شعر و شوخی و در عین حال خوب درس میداد به ما. خیلی کلاسای زنده ای بود و همیشه یه مثال میزد، میگفت نقاشی کردن مثل یه منحنیه که تو معمولا صعود میکنی، اولش میری به سمت بالا ولی بعد میفته روی خطی درجا میزنی. اگر اون مراحلی که دادی تو خط افقی افتادی درجا میزنی، جا بزنی، ول کنی. حالا به شرایطی ممکن زندگی باعث بشه ول کنی کارتو، اون موقع تو پس میری، از بین میری. ولی تحمل کن، همون موقع دست بکش، پا بکش، صورت دوستاتو بکش، از کار کردن دست نکش. اون موقع است که تو دفعه بعد که صعود میکنی میری بالاتر و هیچ وقت تو سقوط نمیکنی دیگه. همیشه این آویزه گوشم بود. من ازش طراحی رو خیلی خوب یاد گرفتم. ازش یاد گرفتم که رو اون منحنیه که یه بار برای ما تعریف کرد سعی کنم جدیت داشته باشم، کار بکنم، تداوم داشته باشم و یاد گرفتم که کسی رو برای خودم بت نکنم و وقتی که دارم درس میدم خسته نشم. چجوری درس بدم که خسته نشم و خودم از کلاس استفاده کنم. اینم چیزی بود که واقعا خودش با اون سن و سالی که داشت تو یک کلاس 100 نفری که در آمفی‌تئاتر دانشکده هنرهای زیبا اصلا برگزار میشد، اصلا خسته نمیشد بعد از 4 ساعت کار. من و مسعود صدرالدین که جوان بودیم از پا می افتادیم، ولی اون انقدر بازی میکرد، شوخی میکرد، حتی جایی توهین میکرد و جوک میگفت، انقدر بازی میکرد که خسته نمیشد. من فکر کنم مکتب الخاص رو نمیشه گفت بهش مکتب الخاص، یک روش زندگی و کار بود ادغام شده تو هم که خیلی جواب میداد برای جوونا. الانم من وقتی با اون روش پیش میرم بچه ها به سرعت پیشرفت میکنن. به بچه ها سالها درس دادم مجانی، برای مدارس و اینا میرفتم، چون خیلی برام مهم بود که اینایی که از کودکی باهاشون وقتی کار میشه خیلی تاثیر داره. بعد بیمارستان کمک میرفتم، به معلولین درس میدادم، درس طراحی. بسیار برای من جذاب بود اونجا، برای اینکه بچه‌ای بود مثلا 16 17 ساله که خودکار رو با دهنش میگرفت، طراحیایی میکرد که مو به تن آدم راست میشد. یعنی از فضای بیمارستان و اون معلولا و اون فضای خیلی تلخ و سردی. تدریس اونطوری هم کردم، رفتم مثلا جاهای به خصوصی.
بعد از دانشگاه دیگه من زندگی بکنم عوض شد، برای اینکه تشکیل زندگی دادم، یه مقدار فاصله میفته. البته در تمام این دوران مثلا یه کتاب علی اشرف درویشیان بود، افسانه های کردی، اونو طراحیشو کردم که چندین طرح زدم برای اون کتابو. یعنی تو اون فاصله کار تعطیل نشد ولی کم رنگ شد، به خاطر اینکه خب زندگیم داشت عوض میشد. سالای جنگم خب سالای خیلی سختی بود، چون فشار بود از نظر مادی و اینا، کسی نمیتونست دیگه. خانواده ما هنری بودن، همسر موسیقی کار میکرد، خودم که نقاش بودم و خیلی وضع ناجوری بود اون دوره زمان جنگ. طراحیایی دارم تو همون جنبه‌های اکسپرسیوش خیلی زیاد بود اون موقع. رفتم به سمت نقاشی ولی حجم برام خیلی اهمیت داشت همیشه و کار رودن خیلی رو من تاثیر گذاشت. کار میکلانجلو، رودن بیشتر از کارهای جدیدترا، مال اون قرن 18 و قرن 16 و اینا رو من بیشتر تاثیر میذاشت اون تیپ کارا. اگه می‌خواستین یه اثر هنری برای خودتون داشته باشین کدوم اثر بود؟ مجسمه سردر جهنم مال رودنو که آخرم نتونست تمومش کنه، مرد. فوق‌العاده است.